you're doing well and welcome back to the 12th lesson of Let's Talk About. In this lesson we're going to be talking about your free time and your hobbies. سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه و خوش اومدین به درس 12 که میشه درس دوم سری جدید Let's Talk About. امیدوارم که توی سری قبلی همراه ما بوده باشین و سری دوم رو هم شروع کرده باشین و کاملا آماده درس امروز باشین. همونطور که میدونین و من توی درس اول سری دوم هم بهتون گفتم، یه ذره من سعی کردم که هدفمندتر بکنم دروس رو. به چه صورت؟ به این صورت که توی دروس براتون توی هر بخشی که درس داده میشه براتون تمرینات بیشتر گذاشتیم که بتونین علاوه بر اون چیزایی که همیشه ازتون خواستم توی این دروس انجام میدین، تمرینات اضافه تر هم داشته باشین که بتونین توی خونه خیلی راحت این فایل ها رو از توی تلگرام دانلود بکنید و تو خونه برای خودتون تمرین بکنید. علاوه بر اون یکی دیگه از اهدافی که من دوست دارم توی سری دوم همتون انجام بدین این هستش که دروس جدیدی که بهتون درس میدم رو بهتون میگم با کدوم درس ها ادغام بکنید که بتونین جملات گسترده تر بسازید و بتونید برای مدت طولانی تری صحبت بکنید. اما اگر که دکمه قرمز سابسکرایب رو کلیک بکنید و زنگوله بغلش رو هم بزنین، شما همیشه اول نفر خواهید بود که ویدیوهای ما رو میبینین، لذت میبرین و کلی مطالب آموزش خوب ازش یاد میگیرین. بریم سراغ درس امروز. Let's talk about free time and hobbies. بریم سراغ درس امروز که در رابطه با اوقات فراغت و تفریحایی هستش که توی اوقات فراغتتون انجام میدین و همونطور هم که میدونین دروس برای 2 سطح pre-intermediate زیر متوسط و سطح intermediate سطح متوسط آماده شده. بریم سراغ سوالهای درس امروز. By the end of this lesson, you're expected to answer the following questions. Number 1. What do you usually do in your free time? معمولا توی اوقات فراغتتون یا توی وقت اضافتون چی کار میکنین؟ Or how do you usually spend your free or leisure time? معمولا وقت آزادتون یا اوقات فراغتتون رو چجوری میگذرونین؟ بچه‌ها سوال اول و دوم یکیه. Free time and leisure time جفتشون یعنی اوقات فراغت. Number 3. If you have friends over, what do you like to do? وقتی دوستاتون رو دعوت میکنین چی کار دوست دارین بکنین؟ Number 4. Does anyone stay over at your house or apartment? کسی توی خونتون یا توی آپارتمانتون معمولا میمونه؟ یعنی شب میمونه یا مثلا دوستتون بیاد تو خونتون بمونه؟ Number 5. What do you like to read most? چی رو دوست دارین که از همه بیشتر بخونید؟ Number 6. How often do you call your friends? معمولا هر چند وقت به دوستاتون زنگ میزنید. Number 7. Have you got a hobby? If so, what is it? هابی یا سرگرمی مورد علاقه دارین؟ اگر دارین چی هستش؟ Have you got a hobby? If so, what is it? اگر دارین اون چی هستش؟ Number 8. How long have you had this hobby? این سرگرمی مورد علاقتون رو چند وقته که دارین؟ یعنی چند وقته که دارین انجامش میدین؟ Number 9. Is it an expensive hobby? آیا این سرگرمی شما سرگرمی گرونیه؟ Number 10. Why do you like it? چرا دوستش دارین؟ Number 11. How much time do you spend on your hobby? معمولاً چقدر وقت روی این سرگرمیتون میگذرونید؟ Number 12. Is it a common hobby in your country? آیا این سرگرمی شما تو کشورتون یک سرگرمی متداوله؟ یعنی همه انجامش میدن؟ Number 13. Write down 3 other common hobbies in your country. 3 تا دیگه از سرگرمی های متداولی که معمولا افراد توی کشورتون انجام میدن رو بنویسین یا راجبش صحبت بکنین. خب بچه‌ها این سوالایی هستش که قراره توی این درس بهش بپردازیم و همونطوری که میبینین بچه‌ها سوال 7, 8, 9 و 10 رو ببینید چه مدل سوال ازتون پرسیده. اول ازتون پرسیده که سرگرمی دارین؟ اگر دارین چیه؟ چند وقته که به این سرگرمی علاقه‌مند شدین و انجامش میدین؟ آیا گرونه و چرا دوستش دارین؟ یعنی یک موضوع کلی به شما داده و بعد اجزاشو خورد کرده و داره ریز ریز ازتون سوال میپرسه. این مدل سوال ها معمولا سوال هایی هستش که کسایی که دارن واسه آیلتس آماده میشن توی بخش دوم آیلتس که کیو کارت هستش میبینین یه سوال ازتون میپرسه، بعد 2-3 تا یا 3-4 تا WH question میپرسه. Why, where, when, how. بریم سراغ قسمت اول درس. Hobbies or activities at home. هابی
بیایم توی باکس آبی رنگ پایین رو ببینیم. Hobby means an activity done regularly in one's leisure time for pleasure. هابی یک فعالیتی هستش که انجام میشه به صورت متداول. Done regularly به صورت متداول انجام میشه. In one's leisure time در اوقات فراغت کسی for pleasure برای اینکه بهشون سرگرمی بده، بهشون شادی بده، بهشون نشاط بده. خب hobbies and activities at home کارها یا سرگرمی‌هایی که شما میتونید تو خونه انجام بدین. A lot of kids or a lot of young people play computer games every day. A lot of kids or a lot of people play computer games every day. بچه‌ها computer games عکس تصویر رو ببینید میشه بازی‌های کامپیوتری. و دقت کنین کامپیوتر صدای CO صدای او شوا هستش. کامپیوتر اوکی؟ حالا کامپیوتر گیمز فعلی که باهاش میاد play هستش. To play computer games بازی کردن بازی های کامپیوتری. Do you use the internet? Are you on the internet? خب یه نکته بسیار مهم بچه‌ها ما برای اینترنت از آرتیکل the استفاده میکنیم یعنی همیشه the باید بیاد the internet or the internet. حالا نکته دیگه که وجود داره این هستش که preposition یا حرف اضافه‌ای که برای اینترنت استفاده میکنیم on هستش. On the internet. Are you on the internet? تو اینترنتی ما تو فارسی میگیم تو داخل ولی تو انگلیسی میگیم on. Are you on the internet? تو اینترنتی. Do you use the internet? از اینترنت استفاده میکنی. و دقت کنیم بچه ها من توی درس انواع پرونانسیشن های تی که توی امریکن اکسنت میاد قبلا براتون ویدیو درست کرده بودم. یکی از حالت های تلفظ تی به این صورت هستش که شما ادغامش کنین با صدای قبلی. مثلا اینترنت بگیم اینترنت، بگیم اینترویو به جای اینکه بگم اینترویو. جفتش هم درسته. اینترنت، اینترویو. خب بریم سراغ قسمت بعدی. Do you like gardening? gardening چیه بچه ها؟ تصویر اون خانمی که کلاه زرد سرش رو ببینین. gardening. She is gardening. داره چی کار میکنه؟ داره باغبونی یا مثلا بچه ها گاردنینگ فقط نمیشه که کاری که باغبان ها انجام میدن. اگر خودتون یه حیاط کوچیک دارین یا یه جایی رو دارین که توش گل میکارین، درخت میکارین یا مثلا هر روز میرین بهشون سر میزنین به این کار میگیم گاردنینگ. و دقت کنین وقتی ING داریم G واضح پرونانس نمیشه. We grow flowers and vegetables in our garden. We grow flowers and vegetables in our garden. ما توی باغمون چی کار میکنیم؟ Grow flowers, grow vegetables. بچه ها فعلی که برای گل و برای گیاه استفاده میکنیم به معنی اینکه بگیم مثلا میکاریم برای رشد میدیم فعل grow هستش. الان مثلا همون تصویر خانمی که کلاه زرد سرشه، همون تصویر اون آقایی که وایساده داره درختشو میبینه، میتونیم واسه جفتشون بگیم که they grow flowers and vegetables or they grow flowers فقط in their garden توی باغچه‌شون یا تو باغشون درخت و سبزیجات میکارن. خب I live in an apartment. I don't have a garden but I have a lot of houseplants. نکته بسیار خوبیه. I live in an apartment. من توی آپارتمان زندگی میکنم. بچه این جمله های آسونیه که قبلا درس دادیم. I don't have a garden. من باغچه ندارم. But I have a lot of houseplants. بچه houseplants چیه؟ اون آقا رو ببینین وایساده گیاهایی که تو خونه نگهش میدارین. مثلا توی خونتون یه گلخونه کوچولو دارین، به اون گیاهایی که توی گیاهای ساختمانی بهش میگیم معمولا یا آپارتمانی، به اونا میگیم houseplants. And the last one is I really like cooking. I really like cooking. نمیگم cooking. او نه. Cooking. مثل book. مثل good. اوکی؟
خب این چیزایی که بچه براتون هایلایت کردم چون توی تصویرها اومده دیگه معنیشو ننوشتم براتون و بدونین که این چیزای ملموس و واضح هستن. درس امروز رو یه سری لغت داره که بهتون یاد میدم خیلی راحت. اگر گوگل بکنید و برین تو قسمت ایمیج، تو قسمت تصویر برین، میتونین تصویرشو ببینین و دیگه لازم نیستش که از دفینیشنشون استفاده بکنین، به خاطر اینکه اکتیویتی به شمار میرن، فعالیت به شمار میرن. اوکی؟ پس computer games, play computer games, gardening, grow flowers and vegetables, or grow house plants و cooking. بریم سراغ قسمت بعدی. TV, radio, music and video. I watch TV every evening. I watch TV every evening. بچه دقت کنین. I watch TV. نمیگم I see TV. و یه اشتباه متداولی هم که من دم خیلی انجام میدن، قبل از تیوی دا میارن، میگن I watch the TV. No, I watch TV. اوکی؟ پس فعلی که براش استفاده میشه watch هستش. مثل اون آقا رو ببینین زمینش بنفشه. He is watching TV. I watch TV every day, every evening, every morning. میتونین قیدش رو عوض بکنین. I like watching movies on TV. میبینین دوباره گفته on TV. Or I like to watch movies on TV. خب بچه دقت کنین like یکی از افعالی هستش که اگر شما بخواین بعدش یک فعل دیگر رو بیارین، میتونین هم به صورت gerund بیارین. gerund یعنی چی؟ verb plus ing. هم میتونین به صورت verb یعنی to plus verb بیارین. مثلا I like watching or I like to watch. Both forms are correct. جفت حالت هم درست هستش. چه بگم I like watching or I love watching. چه بگم I like to watch or I love to watch. جفتش هم درسته. Did you watch or see the movie about John F. Kennedy? Did you watch or see the movie about John F. Kennedy? اون فیلم راجع به جان اف کندی رو دیدی. برای این مووی هم میتونیم از watch استفاده کنیم، هم از see استفاده کنیم. جفت افعال هم درسته. To watch a movie or to see a movie. Or to watch a show or to see a show, a TV show. Okay? On the weekends, we usually watch our favorite TV show. On the weekends, we usually watch our favorite TV show. توی آخر هفته ها ما معمولا تیوی شو یا برنامه تلویزیون مورد علاقمون رو نگاه میکنیم. راجع به on the weekends تو درس های اول سری اول باهاتون صحبت کرده بودیم. گفتیم حرف اضافه‌ای که برای آخر هفته میاد on هستش. on the weekend. البته توی British English at هم میگن at the weekend، ولی American Englishش میشه on the weekends. I listen to the radio every morning, not I hear the radio. خب نکته برای رادیو بچه ها دوباره از فعلی که استفاده میکنیم فعل listen هستش. listen no listen. listen to the radio. دقت کنید آرتیکل رو میارم. listen to the radio. watch TV. اوکی؟ پس نمیگم I hear radio, the radio. I say I listen to the radio. من هر روز صبح به رادیو گوش میدم. رادیو چه؟ اون عکس پایین که بک‌گراندش صورتیه. What programs do you like best on TV or radio? What programs do you like best on TV or radio? در تلویزیون و رادیو چه برنامه‌هایی رو بیشتر دوست داری؟ چه برنامه‌هایی رو بیشتر دوست داری؟ نگاه کنین. What programs do you like best? Do you like best? بیشتر. On TV or radio. توی تلویزیون و رادیو چه پروگرام یا چه برنامه هایی رو دوست داری؟ I like listening to music on the radio. Or I like to listen to music on the radio. من گوش کردن به موسیقی توی رادیو رو دوست دارم. I like listening to music on the radio. I often listen to CDs or tapes when I'm relaxing. I often listen to CDs or tapes when I'm relaxing. بچه CD که معلومه تو فارسی میگیم CD. tapes چیه؟ اون بالا رو ببینین، تصویر بالا که پیش زمینش نارنجیه. تیپ، نوار. من معمولا به CD
یا نوار گوش میدم وقتی که دارم ریلکس میکنم. when I'm relaxing، وقتی که دارم ریلکس میکنم به اینا گوش میدم. که دیگه البته فکر کنم تیپ الان منسوخ شده، دیگه کسی از تیپ استفاده نمیکنه. خب بریم سراغ قسمت بعدی، reading، خوندن. I read a lot at home. I read a lot at home. من خیلی تو خونه میخونم. What do you read؟ چی میخونی؟ I read novels. Novels means long stories. ناول بچه میشه داستانهای طولانی، long stories، یا اون چیزی که تو فارسی ما بهش میگیم رمان. I like books about nature. Or I like books about different countries. من کتاب‌هایی که درباره طبیعت هستن یا درباره کشورهای مختلف هستن رو دوست دارم. Books about nature. Books about different countries. حرف اضافه که میارم about هستش. I like magazines about rock music, computers and sports. I like magazines about rock music, computers and sports. من مجله هایی که about درباره موسیقی راک، کامپیوتر و ورزش هستش رو دوست دارم. Do you read the newspaper every day؟ تو هر روز چیز میخونی؟ هر روز روزنامه میخونی؟ دقت کنید بچه، راجع به این دوتا هم قبلا توضیح داده بودم. مگزین میشه مجله، مگزین. newspaper میشه روزنامه. so newspaper، مگزین. اوکی، مجله و روزنامه. و حرف اضافه هم که میاریم کتاب در مورد، مجله در مورد about هستش. time with other people. تو این قسمت خیلی تا الان چیزی که بهتون گفتم خیلی آسون بود، ممکن بود خیلی هاتون بلد باشین. حالا الان میخوام یه سری phrasal verb فوق‌العاده خوب بهتون میگم که خیلی زیاد تو زبان انگلیسی استفاده میشه. time with other people، وقت با بقیه افراد. Sometimes we invite friends over. Sometimes we invite friends over. حالا جمله بعدی رو ببینیم. I or we have friends over. To invite someone over or to have someone over means to ask someone to come to your place or to your home. یه بار دیگه. To invite someone over or to have someone over means to ask someone to come to your place. از یکی بخوام بیاد خونم. پس میتونم بگم که on the weekends I usually have some friends over. On the weekends I usually have some friends over. آخر هفته ها من معمولا میگم یه سری دوستام بیان پیشم. به جای اینکه بگم که I ask them to come to my place، به جای اینکه بگم ازشون میخوام که بیان خونه من، میگم I have them over. To have someone over or to invite someone over. یه کسی رو داشتن یا یه کسی رو دعوت کردن. Both verbs are correct. جفت فعل هم درسته. فقط دقت کنید prepositionی که استفاده میکنین over هستش. الان جمله دوم ببینین. I have friends over means I or we ask them to come to our home. ازشون میخوام که بیان خونمون. I invite friends over دوباره یعنی همین. اوکی؟ I often have people over for dinner or I often have friends over for dinner. حالا این وسط رو میتونی هر چیزی بذارین. My family, my friends, my classmates, my colleagues. هر کی که بخواین میتونین این وسط بذارین. من گاهی اوقات یه سری افراد رو که میگم برای شام بیان خونم یا گاهی اوقات میگم دوستان برای شام بیان خونم. حالا دقت کنین بچه ها. I often have friends over for dinner, for lunch, for brunch مثلا. کسی رو برای چیزی به خونتون دعوت کردن، دومین پریپوزیشنی که استفاده میکنین for هستش. پس من یه جمله میگم I usually have some friends over on the weekends. من معمولا آخر هفته یه سری دوستامو میگم بیان خونمون. Or I usually have some friends over for dinner on the weekends.
برای شام میگم بیان خونم. اوکی؟ My best friend stays over sometimes. My best friend stays over sometimes. دوست صمیمی من گاهی اوقات میاد خونم میمونه. Sleeps in my house or sleeps in my apartment. تو خونم میمونه. پس به جای که بگم my best friend usually sleeps in my house، به جای که بگم دوست صمیمی من معمولا تو خونم میخوابه، میگم چی؟ My best friend usually stays over. دوست من معمولا خونه من میاد میمونه. دوباره یه فعل دیگه ای داریم با preposition over، یه phrasal verb دیگه ای داریم با preposition over، ولی این سری stay over هستش. I talk to my friends on the phone every evening or I call my friends every evening. این جمله آسونه. من هر عصر با دوستام حرف میزنم یا بهشون زنگ میزنم. بچه to talk to someone on the phone، روی تلفن. ما میگیم با تلفن، اونا میگن رو. پس talk to someone on the phone or to call someone. نکته رو ببینین. من میگم I talk to my friends on the phone. I call my friends. پس talk to call. اوکی؟ خب این اسلاید بچه‌ها خیلی مهم بود. چه phrasal verb هایی رو یاد گرفتیم؟ invite over، have over، stay over. این سه تا فوق‌العاده توی زبان انگلیسی استفاده میشن. حالا یه نکته میخوام بگم، اینجا ننوشتم، الان یهو اومد تو ذهنم بهتون بگم. وقتی که یه کسی خونتون دعوتش میکنه when someone invites you over، وقتی یکی خونهشون تو رو دعوت میکنه، آخر شب که مثلا داری میری خونه، برای اینکه بگی مرسی که منو دعوت کردی، توی امریکن انگلیش یا توی بریتیش انگلیش جمله‌ای که بسیار پرکاربرده چیه؟ Thanks for having me. Thanks for having me. خیلی نمیگن thanks for inviting me، بیشتر میگن thanks for having me. پس از این به بعد رفتین خونه کسی خواستین بگین مرسی که منو دعوت کردی، بهش میگین چی؟ Thanks for having me. Thanks for having me. بریم سراغ قسمت بعدی. یه سری افراد چیکار میکنن؟ ترجیح میدن که just relax، فقط relax بکنن. just relaxing، فقط ریلکس کردن. تو تصویر میبینیم. Sometimes I just do nothing. Sometimes I just do nothing. بعضی وقتا من اصلا هیچ کاری نمی کنم. جملهش خیلی آسونه، همه لغتاشو بردیم. I just do nothing. just رو اینجا آوردم که بگم دیگه واقعا هیچ کاری نمی کنم. I like to take a nap after lunch. I like to take a nap after lunch. What is this guy doing in the picture? این پسر توی پیکچر داره چیکار میکنه؟ He is taking a nap. To take a nap means a short sleep, usually during the day. خواب روز، مثلا نهار میخوایی میگی یه چرت بزنم. چرت زدن چی میشه؟ To take a nap. I like to take a nap after lunch. حالا یه نکته دیگر بهتون بگم. بچه جمله اول ببینین. Sometimes I just do nothing. Sometimes I just do nothing. Sometimes رو اول آورده. توی اسلاید قبلی دوباره میبینین تو جمله اول گفته Sometimes we invite friends over. توی جمله یکی مونده به آخر ببینین My best friend stays over sometimes. Sometimes رو قبلا بهتون درسم توی انواع مختلف قید بهتون گفتم، هم میتونه اول بیاد، هم وسط بیاد، هم آخر بیاد. اوکی؟ پس فرق نمیکنه، هر جوری به کارش میبرید. خب بریم سراغ پرکتیس، تمرینتون. Fill in the blanks، توی جاهای خالی رو پر کنین. مثلا Sometimes I listen to CDs or tapes. جاهای خالی رو با افعالی که توی این چند تا اسلاید بهتون درس داده شده بعد پر بکنین. حالا Put these activities in the order from most interesting to most boring. این اکتیویتی ها 7 فعالیت یا 7 هابی که این پایین نوشته شده رو gardening, cooking, reading, use the internet, using the internet, listening to music, doing nothing, watching videos. این 7 رو از نظر خودتون put them in order، به ترتیب بذارین. به چه ترتیبی؟ From most interesting، از هیجان انگیز ترینشون یا جالب ترینشون to most boring، تا اونی که از همه کسل کننده تر و مثلا چیز تره، خسته کننده تره. بریم سراغ قسمت بعدی.
توی هر قسمت بچه من سعی کردم عبارتایی که براتون هایلایت کردم رو تصویر نشون بدم. Number 1. Caroline makes her own clothes. Caroline makes her own clothes. To make your own clothes, or when it says Caroline makes her own clothes, means she makes clothes for herself. She doesn't buy them. وقتی میگم کارولاین یا وقتی میگم من واسه خودم یا واسه خودش لباس درست میکنه، میک میکنه، یعنی چی؟ She makes clothes for herself. برای خودش درست میکنه. She doesn't buy them. نمیخرتشون. یعنی همون چی؟ لباس میدوزه. Caroline makes her own clothes. I prefer to make my own clothes. من ترجیح میدم که لباسامو خودم بدوزم، خودم درست کنم. و دقت کنید بچه‌ها، clothes هم میتونه به صورت ز باشه، هم میتونه ز باشه. Clothes or clothes. Both are correct. جفتش هم درسته. Number 2. Barbara likes photography. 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 بچه‌ها فوتوگرافی نو. Photography. Barbara likes photography. باربارا عکاسی دوست داره. Bridget is mad about DIY. خب 2 تا چیز میخوام ازتون که یاد بگیرین. To be mad about something means to really like something. I'm mad about teaching English. من دیوانه درس دادن انگلیسی هم. Means I really like teaching English. Bridget is mad about DIY. بچه DIY مخفف چیه؟ Do it yourself. کارهای دستی تو خونه. مثلا دیدین توی اینستاگرام معمولا ویدیوهاش زیاده یا حتی توی یوتیوب هم زیاده. DIY که سرچ بکنین مثلا میگه مثلا با یه بطری چجوری یه گلدون درست کنیم، با یه بطری چجوری جامدادی درست کنیم، مثلا جامدادی این که مداداتون رو بذارین توش. کارهایی که مثلا خودتون با قیچی و کاغذ و پلاستیک و اینا انجام میدین یا کارهای خونه، کارهایی که خودتون دستی انجام میشه، do it yourself، خودت انجامش میدی و خودت درستش میکنی، میشه DIY. حالا Bridget is mad about DIY. Bridget عاشق کارهای دستیه، یعنی یه عالمه کارهای دستی میکنه. مثلا تصویر رو میبینین DIY نوشته، کلی اره و آچار و اینا گذاشته، یعنی کاری که خودتون میتونین تو خونه انجامش بدین. پس Caroline makes her own clothes. Barbara likes photography. Bridget is mad about DIY. My favorite hobby is collecting stamps. My favorite hobby is collecting stamps. بچه تصویر رو ببینین. Stamp. دارین توی تصویر stamp رو میبینید. Stamp چیه؟ Stamps جمعشه. حالا بعضیا عاشق اینن که تمرین مختلف، الان دیگه کسی این کار نمیکنه چون واقعا نامه نگاری دیگه اونقدر نیست، ولی فکر میکنم کسایی که توی نسل قبل مثلا دایی من یه کلکسیونی داشتن که توش پر از تمبر بود. He used to like collecting stamps. اون قبلا دوست داشت که استمپ جمع بکنه. پس فعلی که براش به کار میبریم collect هستش. To collect stamps. I usually do the chores on Sundays. I usually do the chores on Sundays. قبلا بچه‌ها راجع به chores با هم دیگه صحبت کرده بودیم توی درس برنامه هفتگیتون، درس دوم. To do the chores means to to clean the house, to dust, to sweep, to sanitize، تمیز کردن خونه، جارو بکشی، ماپ بکنی، گردگیری بکنی، خاک و خل رو ببری، تمامی کارهای خونه رو میبینید تو تصویر. To do the laundry، همه اینا میشه چی؟ To do the chores، کارهای خونه. I always meditate before sleeping. I always meditate before sleeping. She is meditating. Look at her in the picture. She is meditating. مدیتیت کردن یعنی چی؟ یعنی حالتی که خودتون رو ریلکس میکنین، به چیزای خوب فکر میکنین، به اهدافتون فکر میکنین، خودتون رو آروم میکنین. این کار میشه مدیتیت کردن. مدیتیت که خیلی کار خوبیه بچه ها واقعا. من خودم همیشه قبل از خواب این کار رو میکنم، چشام میبندم، یه چند دقیقه به اهدافم فکر میکنم، به چیزای خوب فکر میکنم، خودم آروم میکنم و از همه مهمتر نفس عمیق.
نفس عمیق که میکشین اکسیژن بیشتر بهتون میرسه و خیلی هم تمرکزتون بیشتر میشه هم عملکردتون بهتر میشه. I always meditate before sleeping. من قبل از اینکه بخوابم همیشه مدیتیت میکنم یا مدیتیشن میکنم، تو فارسی هم میگیم. My husband and I usually go jogging on the weekends. My husband and I usually go jogging on the weekends. همسرم و من معمولا آخر هفته ها میریم چیکار؟ میریم جاگینگ میکنیم. بچه جاگینگ راه رفتن تند، دویدن نیست، ولی راه رفتن آروم هم نیست. راه رفتنی که سرعتش بالا بهش میگیم جاگینگ. To go jogging. Number 2. My dad is a professional rock climber. He goes rock climbing once a week. بچه دقت کنین اولین چیز pronunciation. Climb. نمیگم climb. B is silent here. B اینجا silent انگار نیست. پس میگم rock climber. My dad is a professional rock climber. من پدرم یک صخره‌نورد حرفه‌ایه. He goes rock climbing once a week. اون یک بار در هفته میره کجا؟ صخره‌نوردی. تصویر بچه داره بهتون نشون میده rock climbing. خب بریم سراغ تصویر بعدی. پس rock climbing انگار B نیست. In winter my friends and I go mountain climbing every week. واو، دو تا نکته پرونانسیشن داشت. دوباره بچه یادتونه توی اسلاید اول راجع به اینترنت بهتون گفتم توی امریکن پرونانسیشن میگیم چی؟ اینترنت. دقیقاً وینتر رو ببینین. In winter میتونم بگم in winter my friends and I go mountain climbing every week. دوباره یه نکته دیگه راجع به تی. یه سری جاها بچه تی توی حلقتون تلفظ میشه. مثل چی؟ مثل button دکمه. مثل important میبینین انگار اینجا میاد. مثل mountain. اگر سختتونه خیلی راحت بگین mountain climbing کوهنوردی. In winter my friends and I go mountain climbing every week. توی زمستون دوستام و من هر هفته میریم کجا میریم؟ کوهنوردی. پس rock climbing, mountain climbing. I really enjoy camping with my friends in summer. من توی تابستون واقعا از کمپ کردن یا کمپینگ با دوستام لذت میبرم. بچه دقت کنین قبلا بهتون گفته بودم برای فصول حتما they رو بیارین in the summer, in the fall، ولی اگرم نیارین درسته. معمولا توی گفتار روزمره نمیگن، میگن in summer, in fall, in winter، ولی grammatically correctش اینه که they رو بیارین. اینجا اگه نیاوردم بدونین که نیاوردنش هم درسته. اوکی؟ Hiking is a fun activity to do. We often go hiking. Hiking یک اکتیویتی فوق‌العاده لذت بخش و یا شاداب کننده است که انجام بدید. A fun activity یه فعالیت شادی‌آوره. We often go hiking. ما معمولا میریم هایکینگ. خب بچه یه چیزی رو دقت کنین. از اولین تصویر با من بیاین. Go jogging. Go rock climbing. Go mountain climbing. Go camping. Go hiking. یه سری از فعالیت ها هستن که فعلی که باهاشون میاریم go هستش. همیشه با go میان. و اون فعالیت ها چی هم؟ من لیست کاملش رو اینجا آوردم. بچه این فعالیت ها هستن که براتون دفینیشنشون نیاوردم. چرا که چون که حتی توی خود یه سری از دیکشنری ها، توی اکثر دیکشنری ها، کمبریج، آکسفورد، لانگمن، مریام وبستر، وقتی یه لغتی رو سرچ میکنیم و تصویرش راحت تر از توضیحش هستش براتون تاثیر میذاره. مثلا scissors، قیچی. معمولا برای اینکه راحت تر باشه میاد براتون عکسش رو میذاره تا راحت تر درکش بکنید. هر کدوم از اینا رو اگر بلد نبودین خیلی راحت میتونید گوگل بکنید یا گوگل بکنید به فارسی اگر بخوایم بگیم و بعد بزنید روی قسمت ایمیج یا تصویرش براتون میاد. این افعال چی ان؟ گو. این فعالیت ها چی ان؟ این فعالیت ها که با گو میان. من گو رو بچه نگه میدارم، فعالیت ها رو براتون میخونم. اوکی؟ گو swimming, surfing, scuba diving, snorkeling, sailing, windsurfing, boogie boarding, hiking, biking, mountain climbing, ice skating, skiing, camping, exploring, shopping, sightseeing,
wine tasting, dancing and clubbing. بچه کلاب همون نایت کلاب هستش که شما میرین چیکار میکنین؟ You go for dancing and music. میرین برای رقص و موسیقی. کلاب بهش میگیم. Go clubbing. مثلا I am going clubbing with a couple of my friends this weekend. من این آخر هفته با یه سری از دوستام دارم میرم کلاب. پس با این فعالیت هایی که براتون خوندم فعلی که میاریم فعل گو هستش. یه بار دیگه از روش میخونم. اگر خواستین پرونانسیشنش رو تکرار بکنین میتونین پاز بکنین و ریپیت بکنین، تکرار بکنین. Go, swimming, surfing, scuba diving, snorkeling, sailing, windsurfing, boogie boarding, hiking, biking, mountain climbing, ice skating, skiing, camping, exploring, shopping, sightseeing, wine tasting, dancing and clubbing. همشون تایشون ing فرم دارن و دقت کنید نمیگم clubbing، ice skating. اوکی بچه و ice skating چون این به خط میشه اون با شروع میشه میچسبونمش. ice skating، ice skating، نمیگم ice skating. I'm going ice skating this weekend. من این آخر هفته دارم میرم ice skating. ice skating. اوکی؟ خب بریم سراغ قسمت بعدی. Complete these sentences with a suitable verb. جاهای خالی رو با یک فعل مناسب پر بکنید. دوباره بچه‌ها فعلایی که توی این قسمت میذارین تمامش چون گفته suitable verb با افعال مناسب توی اسلاید قبلی بهتون درس داده شده. اگر لغت جدید چیز جدیدی بود توش حتما ازتون خواهش میکنم خودتون سرچ بکنین توی دیکشنری تصویرش رو هر جوری که دوست دارین و توی دفترچه‌تون بنویسین یا اگر بعداً این فایل ها رو دانلود میکنین از توی تلگرام و پرینت میکنین توی نوتتون حتما بنویسید. خب بریم سراغ other activities or other hobbies that you can do in your free time. یه سری از اکتیویتی های دیگه، یه سری از هابی های دیگه، سرگرمی های دیگه که میتونید توی فری تایمتون انجام بدیم. بچه دقت کنید فعلا من این 21 فعالیت رو براتون آوردم، بعداً یک مثال بهتون معرفی میکنم و بعدش خودتون میتونید با دیدن اون مثال و ایده گرفتن تو قالب جمله قرار بدین. Number 1. Play games, chess, computer games. پس برای game یا computer game و chess از فعل play استفاده میکنم. Play chess, play games, play computer games. Number 2. Collect model planes. Collect model planes. جمع کردن چی؟ یه سریا هستن که مثلا از این هواپیماهای بهش میگیم چی؟ میگیم ماکت هواپیما مثلا جمع میکنن. Model planes. Number 3. Play football. Play handball. Play volleyball. فوتبال بازی کردن، هندبال بازی کردن، والیبال بازی کردن. Number 4. Do gardening. یا گاردنینگ خالی هم بچه ها میتونین بگین. میتونین فعل دو رو نیارین. خود گاردنینگ رو به عنوان فعل استفاده بکنین. Do gardening. Number 5. Play the guitar. Play the violin. یا هر ساز دیگه‌ای که هستش. دقت کنین بچه ها وقتی که میخوایم بگیم فلان سازو میزنم از آرتیکل the حتما استفاده میکنم. Play the guitar. Play the piano. Play the violin. حرف اضافه رو بیارین. حرف آرتیکل یا حرف مشخص رو بیارین. Number 6. Ride a horse or go horse riding. اسب سواری یا اسب راندن یا اسب سواری. پس ride a horse or go horse riding. To ride a horse or to go horse riding. Number 7. Meet my friends. Meet my friends. Meet my family. Meet my classmates. Meet my close friend. Number 8. Watch a film or watch a movie or watch TV. یک فیلم دیدن یا یک مووی همون فیلم دیدن یا تلویزیون دیدن. Listen to music. Listen to music. موسیقی گوش کردن. Have a picnic. Have a picnic. پیکنیک داشتن. Number 11. Surf the internet. Surf the internet or the internet.
گفتیم حتما برای اینترنت there رو میاریم. حالا بچه دیدین مثلا میخوایم بگین همش تو اینترنت هم همش وقت میگذرونم، فعل بسیار پرکاربردی که میتونین واسهش استفاده کنین surf هستش. surf the internet. مثلا بعضی روزا دیدین همش توی اینستاگرام بالا پایین میرین، تو یوتیوب میرین، به این کار میگن اینترنت رو surf کردن. To surf the internet means to spend time on the internet. وقت گذروندن روی تلویزیون، روی اینترنت. Number 12. To draw pictures or to paint pictures. نقاشی کردن، نقاشی کشیدن. Draw or paint. Number 13. To take photos. To take photos. عکس گرفتن. Number 14. Go for a walk. To go for a walk. I usually go for a walk with my close friend on the Sunday evening. مثلا من معمولا توی یک شنبه ها با دوستم میرم راه میرم. To go for a walk. Number 15. Read stories or write stories. داستان خوندن، داستان نوشتن. Number 16. Visit a youth club. Visit a youth club. Youth club. بچه club اینجا به معنی کلاب رقص و اینا نیست، به معنی جایی هستش که مثلا بچه که بودیم، من یادم مثلا مامانم منو کلاس‌های ثبت نام می‌کرد که تو شطرنج بازی می‌کردن، بازی‌های تخته‌ای می‌کردن. از این کلاب‌های سرگرمی معمولا مثلا بچه‌ها رو ثبت نام می‌کنیم میبریم به این جور جاها که مثلا سرگرمی می‌بینین توش انجام میدین، میگن کلاب. کلاب. حالا یوث کلاب یعنی یه جایی که برای بچه‌های جوانان هستش، میرن وقت می‌گذرونن. Visit a youth club. Number 17. Collect stones, seashells. Collect stones, seashells. دوباره جمع‌آوری کردن چی؟ seashell، sea دریا، shell صدف دریایی، این صدفایی که دور دریا میفته. stones سنگ، stamps تمبر، همه اینا رو فعل collect میگیم. دوباره میبینین 18 رو ببینین collect stamps، football cards، postcards، کارت فوتبال، کارت پست، همه اینا رو براشون فعل collect میاریم. یادم من یکی از دوستای صمیمی بچگیم توی بچه که بودیم یه سری چیز بیسکویت بود فکر کنم می‌خوردیم، بعد توش پر از کارتای فوتبال بود. من که فوتبال دوست نداشتم، بعد یه عالمه دوست داشتم که این کارتا رو جمع می‌کردن، هر کی کارت بیشتر داشت می‌برد. بعضی وقتا کارتاشون رو با هم عوض می‌کردن و همدیگه میدادن سر یه سری چیز دیگه. از این کارا کلا بچه‌های قدیم خیلی می‌کردن. همیشه میگم بچه قدیم انگار مثلا 70 سالمه. Number 20. Number 19. Read books. Read comics. Read poems. بچه‌ها comic book یعنی این کتابایی که توش با نقاشی توضیح دادن، مثلا کتابای سوپرمن و بتمن و اسپایدرمن و نمیدونم چند نفرتون از این کتابا، یا مثلا تنتن. این کتابا بهش میگیم کامیک بوک. کتابایی که با عکس و تصویر و اینا مثلا داستان رو میگه، به اونا میگیم کامیک بوک. poems شعر. learn for school. learn for school درس خوندن. go to or learn or learn for school یعنی I usually learn for school یعنی مثلا درسای مدرسه هم میخورم، یا مثلا میدونیم I usually study، ولی اصلا کلا اینو حذفش کنم خیلی که فری تایمش واقعا میشینه درس بخونه. right? Number 21. Go to the cinema or theater or zoo. سینما رفتن، تئاتر رفتن، زو رفتن. بچه‌ها توی امریکن انگلیش ما میگیم go to the movies. سینما رفتن. go to the cinema هم درسته. go to theater or zoo. تئاتر رفتن و باغ وحش رفتن. اوکی؟ پس این 21 از کارهایی بودش که شما میتونین، فعالیتایی بود که میتونین بکنین. البته number 20 learn for school همچین اکتیویتی به شما نمیره واسه فری تایمتون، میتونین ازش استفاده کنین. حالا برای اینکه جا بیفته، البته میگم هر کسی فعالیت‌های خاص خودش رو داره، شاید کاری که شما انجام میدین اینجا نباشه، ولی برای اینکه بتونین یه ذره ایده بگیرین که چجوری اینا رو توی قالب جمله میتونین قرار بدین، بریم سراغ اسلاید بعدی. My hobby. My name is Luke. My favorite hobby is photography. In my spare time, I take my camera and take lots of pictures. I photograph the world around me. I take photos when I'm at my grandparents'.
They live in the country near the forest and have a big garden. It's an ideal place for me. I get up in the morning and go to the garden or the forest. I try to take a picture of any interesting thing I see. At home, my dad helps me to choose the best photos. I also like both computer games and board games. We have one computer at home, but sometimes Dad brings home his laptop and we can play a network game. My favorite computer games are sport and adventure games. I got my first computer 2 or 3 years ago, and my first game was FIFA. This is a game where you play different football teams. خب بچه‌ها، همونطوری که دیدین متن فوق‌العاده راحت بود، فوق‌العاده ساده بود. مطمئنم 90%تون متوجه شدین. تنها لغت جدیدش چی بود؟ spare time و adventure که بریم جلو بهتون میگم چیه. اوکی، بریم سراغ خط به خط. My name is Luke. اسمم لوکه. My favorite hobby is photography. سرگرمی مورد علاقه من عکاسیه. تو اسلاید 3-4 بهتون فوتوگرافی رو یاد دادم. In my spare time, I take my camera and take lots of pictures. In my spare time پایین رو ببینین means free time, means leisure time. پس free time, spare time, leisure time سه هم یعنی اوقات فراغت. I take my camera and take lots of pictures. دوربینم با خودم میبرم و یک عالمه عکس میگیرم. حالا بچه ها take lots of pictures رو داشته باشین. حالا I photograph the world around me. To take a picture or a photo. To take pictures or photos به معنی چی هستش؟ To photograph. پس بیاین تو باکس پایین. Photograph as a verb به عنوان فعل میشه to take a picture or photo, to take pictures or photos. اوکی؟ حالا نکته بعدی، خط بالاش رو ببینید نوشته My favorite hobby is photography. I photograph the world around me. بیاین تو باکس کوچیک پایین آبی رنگ رو ببینید. میگم photography ولی میگم photograph. پس My favorite hobby is photography. I photograph the world around me. Photograph. این دوتا رو قاطی نکنید. I take photos when I'm at my grandparents. من عکس میگیرم، عکاسی میکنم وقتی خونه مادر بزرگ پدر بزرگمم. قبلا بهتون خیلی بارها گفتم که به جای اینکه بگم my grandparents home or my grandparents house رو برمیدارم. توی انگلیسی به خصوص توی امریکن انگلیش خیلی مرسوم تره که انگار این هومه رو برش داری. مثلا به جای اینکه بگم I'm going to my friend's house tonight میگم I'm going to my friend's tonight. I'm going to Sally's tonight. I'm going to Misa's tonight. در من خونه میسا. I'm going to my grandparents tonight. آپاستروف رو نگه میدارید ولی هومو حذف میکنید. حالا اینجا چون grandparents جمع هستش آپاستروفش بعدش اومده. They live in the country. اونا توی country side یعنی توی حالا مثلا اون قسمت country بچه میشه اون قسمتی از شهر که خارج از شهر سرسبزتره، باغ داره، گل داره، اون قسمت رو میگیم country. یا توی دیگه نمیدونم دقیقا فارسیش الان نمیاد تو ذهنم، اون قسمت از شهر که مثلا باغ و دشت و دره و از اینجور چیزا داره میشه قسمت country side. Near the forest and have a big garden. اونا توی کجا زندگی میکنن؟ توی country زندگی میکنن، نزدیک یک جنگل هستن و یک باغ بزرگ دارن. It's an ideal place for me. یک محل ایدئال برای منه. I get up in the morning, صبح پا میشم and go to the garden or the forest. میرم توی باغ یا جنگل. I try to take a picture of any interesting thing I see. این جمله رو ببینید. I try to take a picture of any interesting thing I see. Or I try to take a picture of anything interesting I see. جفتش هم درسته. چه بگم any interesting thing چه بگم anything interesting. Okay?
من سعی میکنم از هر اون چیز جذابی که میبینم عکس بگیرم. At home توی خونه my dad helps me to choose the best photos. پدرم کمک میکنه که بهترین عکس‌ها رو انتخاب بکنم. دیدیم بچه‌ها ساده، فوق‌العاده راحت، هیچ چیز جدیدی نداشت، فقط اومده بود تمام چیزایی که میدونه و بلد هست و کنار هم گذاشته. بریم تو پاراگراف بعدی. I also like both computer games and board games. نگاه کنید. I also like both computer games and board games. من هر دوتا بازی رو دوست دارم، چه کامپیوتری چه تخته. بچه‌ها بورد گیمز مثلا مثل مونوپولی، مثل بازی قدیم بود. من یه بازی داشتم راز جنگل. به اونا مثلا میگیم بورد گیمز. اینا میشن بازی های مثلا کاغذی یا بازی هایی که تخته‌ای هن، یا مثلا یه چیزی این وسط میذاری با مهره و اینا، اونا بورد گیم میشن. حالا I also like both computer games and board games. هر دوشون رو دوست دارم. مثلا which game do you like to play tonight? Board games or computer games? بعد من میگم I like both. جفتش رو دوست دارم. Which game do you want to play tonight? Board games or computer games? امشب دوست چه بازی کنیم؟ تخته‌ای، بازی تخته‌ای مثلا از همین بازی‌ها یا بازی کامپیوتری؟ I like both. جفتش رو دوست دارم. We have one computer at home. ما یه کامپیوتر تو خونه داریم. But sometimes dad brings home his laptop. پدرم لپتاپش رو میاره خونه. And we can play a network game. میتونیم یه بازی آنلاین انجام بدیم. My favorite computer games are sport and adventure games. بازی مورد علاقه کامپیوتری من ورزش و چی هستش؟ Adventure games. Adventure games. بچه adventure an unusual and exciting activity. یک فعالیت غیر معمول و هیجان انگیز. بازی‌های سردر، بازی‌هایی که بعد بری بگردی دنبال یه چیزی پیداش کنی، اینا به این بازی‌ها میگیم adventure games. I got my first computer 2 or 3 years ago. 2-3 سال پیش اولین کامپیوترمو گرفتم. And my first game was FIFA. اولین بازی من فیفا بود. This is a game where you play different football teams. بازی ازش که فوتبال تیم‌های فوتبال مختلف رو بازی می‌کنیم. واقعا چه چیز سختی داشت؟ هیچ چیز سختی نداشت. ببینید چقدر قشنگ از گذشته استفاده کرده. I got my first computer 2 or 3 years ago. I like both computer games. یا مثلا میگه که مثلا بیایم کجا؟ They live in the country near the forest and have a big garden. میبینین تو کانتری زندگی میکنن، جنگل بزرگ. ببین چقدر قشنگ اینا رو به هم چسبونده. خیلی راحته. این کار الان باید واسه کسایی که تا درس الان ما همراه ما بودن و واقعا همه درس‌ها رو دیدن و تمریناتشون رو کردن بعد راحت شده باشه. حالا شما متن و پسیج رو ما براتون خوندم. توی اسلاید قبلی هم که دیدین براتون تمام فعالیت‌ها رو گفتم. ازتون میخوام میبینید 2 تا پاراگراف 3 تا پاراگراف راحت اینجوری واسه خودتون تو خونه حتما صداتون رو ضبط بکنید، حتما، و بگید. پرونانسیشناتون رو دقت کنین، سیکونستون رو دقت کنین، پاز اگر داشتین سعی کنین کمش بکنین، و اگر غلط گرامری هم داشتین خوبی صدا ضبط کردن که وقتی که ضبط میکنین، چون اینجوری میگم، وقتی ضبط میکنین صداتون رو پلی میکنین میشنوین غلطاتون رو، واسه همین خوبه. حالا رسیدیم قسمت هیجان انگیز. برای تمرین بیشتر لطفاً این درس و درس دوم Let's Talk About که عکسشون پایین براتون گذاشتم در مورد برنامه روزانه بود رو حتما با هم ادغام کنین و به این سوال جواب بدین. Tell me about the things you do both in your everyday life and in your free time. Tell me about the things you do both in your everyday life and in your free time. کارهایی که انجام میدین هم توی زندگی روزمرتون هم توی فری تایم یا وقت فراغتتون رو برام بگید. Both in your free time. میبینید both رو دوباره. پس این درس امروز با درسی که اینجا عکسش رو براتون گذاشتم، یه درس دوم سری اول، درس مکملن. تو درس اون دوم ما راجع به دیلی روتین یا فعالیت روزانه خوندیم. الان امروز راجع به فری تایم خوندیم. فوق العاده خوب میتونین 2 تا درس رو با هم ادغام کنین. بچه های سطح پری اینترمدییت درستون تموم شد. الان میرسه نوبت بچه های اینترمدییت. How do you spend your leisure time? How do you spend your leisure time? اوقات فراغتتون رو چجوری میگذرونید؟
I have a 9 to 5 job and I only have the weekends to myself. On the weekends, I usually sleep till late in the morning. When I wake up, I meditate for a while and then watch something entertaining to get some energy. I also do some chores and tidy things up, because you know, a clean home is a happy home. Then I talk to my family and friends on the phone for a couple of hours. چقدر خوب بود. I have a 9 to 5 job. A 9 to 5 job, بیاین تو باکس سبز, means a job with standard working hours from 9 a.m. to 5 p.m. بچه‌ها اکثر کارها معمولا ساعت 9 تا 5 هن. به این کارها میگیم کارهای 9 تا 5. A 9 to 5 job. A 9 to 5 job. کارهای 9 تا 5 یا کارهای معمول اداره‌ای. کاری که کلاً 9 تا 5. کار معمول دیگه. A regular job. یه کار معمولی یا یه کاری که هر روز انجامش میدین. I have a 9 to 5 job. من یه شغل دارم که از 9 صبح میرم تا 5 بعد از ظهر. And I only have the weekends to myself. To have something to yourself means to be able to use, occupy or enjoy something without having to share it with anyone else. یه چیزی رو وقتی to yourself دارین, to have something to yourself means to be able to use, بتونید استفادهش کنین, occupy یا چیزش بکنین, پرش بکنید, or enjoy something, ازش لذت ببرین without having to share it with anyone else, بدون اینکه احتیاج باشه با کسی دیگه یا چیز دیگه شیر بکنین. پس من وقتی میگم I only have the weekends to myself, یعنی فقط آخر هفته هامه که برای خودمه, احتیاج نیست با کسی شیر کنم, برم سر کار دیگه ای بکنم. اوکی؟ I have a 9 to 5 job and I only have the weekends to myself. من یه کار 9 تا 5 دارم و فقط آخر هفته هام مال خودمه. On the weekends, preposition رو دقت کنید, آخر هفته ها, I usually sleep till late in the morning. معمولا من تا دیر وقت صبح میخوابم. یه دونه توی درس دوم همین let's talk about, یه دونه عبارت خیلی خوب برای اینکه گفتیم از یه ساعتی بیشتر خوابیدن بهتون داده بودم. ببینم کی یادشونه این پایین برامون کامنت بذارن. اونایی که یادشونه اون عبارتی که بهتون یاد داده بودم, فکر کنم 2 تا هم یاد داده بودم, این پایین برامون کامنت بذارین. راجع به این بود که تا دیر وقت خوابیدن. When I wake up, وقتی بیدار میشم, I meditate for a while and then watch something entertaining to get some energy. خب, I meditate for a while. For a while means for some time. برای یه مدتی. حالا meditate means focus one's mind for a period of time in silence as a method of relaxation. meditate کردن یعنی چی؟ ذهنتون رو focus one's mind, ذهن رو focus بکنید, متمرکز کنید for a period of time, برای یک بازه زمانی, in silence, در سکوت, as a method of relaxation, به عنوان ریلکس کردن, یک راه برای ریلکس کردن. چقدر آروم شدم الان خوابم میگیره. خب, when I wake up, I meditate for a while and then watch something entertaining to get some energy. یه چی نگاه میکنم؟ entertaining. Entertaining means when something is entertaining, you enjoy watching, listening or doing it. وقتی یه چیزی entertaining هستش, از دیدنش, شنیدنش, گوش کردنش لذت میبرین. پس then I watch something entertaining to get some energy. Something entertaining to get some energy. یه چیز مفرح یا سرگرم کننده نگاه میکنم که یه ذره انرژی بگیرم. I also do some chores. یه سری از کارهای خونه رو میکنم. دوباره اینم بهتون قبلا درس داده بودم. And tidy things up. To tidy up means to clean, wash, mop, dust, sweep. Tidy up کردن یعنی چی؟ جمع و جور کردن. clean بکنی, تمیز کنی, wash بکنی, بشوری, mop جارو, dust گردگیری کردن, sweep هم همون جارو زدن میشه. Tidy things up. Cause you know, چون میدونی, a clean home is a happy home. یک خونه تمیز, یک خونه شاده.
Then I talk to my family and friends on the phone for a couple of hours. بعدش هم یه چند ساعتی با خانواده و دوستام حرف میزنم. خب بچه دیدین وقتی بعضی حرف میزنن اینجوری میکنن، این میدونین چیه؟ کوت آن کوت هستش. کوت آن کوت. وقتی یه جمله رو از کسی دیگه نه، البته الان جا افتاده که واسه هر چیز اینجوری میکنن، ولی وقتی اینجوری میکنین یعنی جمله یکی رو دارین میگین یا جمله خودتون رو دارین بولدش میکنین. پس الان نگاه کنیم، من اینجا میتونم اینو بگم. نگاه کنیم. I also do some chores and tidy things up because you know a clean home is a happy home. A clean home is a happy home. میتونم تو کد بزنم چون این جمله رو یکی گفته. خب نکته دیگه که میخوام بهتون بگم بچه for a couple of hours هستش. توی کانادا این حالا یه چیزی بهتون بگم، این درستش همینه. For a couple of hours, for a couple of days, a couple of things, a couple of books, a couple of weeks. ولی تو کانادا آوو نمیگن. A couple days, a couple hours, a couple books. I just got here a couple days ago. من یه چند روز پیش اینجا رسیدم. I have recently bought a couple new books. اخیراً یه چند کتاب جدید گرفتم. A couple weeks ago I saw her. یه چند هفته پیش دیدمش. توی این اتفاق بچه بیشتر تو کانادا میفته. آبو نمیگن. توی امریکن انگلیش ممکنه شنیده بشه ولی توی امریکن انگلیش grammatically correctش رو میگن. اون چیزی که از لحاظ گرامر درسته. For a couple of hours. اوکی؟ شما اگه میخواین متنتون رو بنویسین یا جایی میخواین آزمون بدین آبو بیارین. ولی اگه دیگه خیلی محاوره و راحت میخواین صحبت کنین آبو حذف کنین. Then I talk to my family and friends on the phone for a couple hours. Okay? خب یه دور دیگه از روش میخونم. I have a 9 to 5 job and I only have the weekends to myself. On the weekends, I usually sleep till late in the morning. When I wake up, I meditate for a while and then watch something entertaining to get some energy. I also do some chores and tidy things up because, you know, a clean home is a happy home. Then I talk to my family and friends on the phone for a couple hours. بریم سراغ قسمت بعدی. I have a list of fun indoor and outdoor activities and depending on my mood, I'll choose some of them to make the best out of my leisure time. Wow, چقدر خوب. I have a list of fun indoor and outdoor activities. بچه ها indoor بیایم تو باکس opposite of outdoor. indoor و outdoor متضاد همه. inside or outside of the house. indoor activities activity هایی که تو خونه انجام میدین یا داخل یه فضای سربسته انجام میدین. outdoor activities یعنی جای کاری که خارج از خونه میکنین یا خارج از فضای بسته انجام میدین. مثلا تلویزیون نگاه کردن ایندور اکتیویتی معمولا، یا مثلا بازی کردن بازی که تو خونه میکنید. اوکی؟ حالا I have a list of fun indoor and outdoor activities. من یک لیست از فعالیت های داخل و خارج خونه باحال دارم. fun. And depending on my mood اینو قبلا بهتون درس دادم ولی بازم بولدش کردم. بسته به مودم I'll choose some of them. یه سریاشون رو انتخاب میکنم to make the best out of my leisure time. To make the best out of my leisure time. بچه to make the best out of something یعنی to really enjoy something. مثلا اگر 3 ساعت داری اون 3 ساعت رو بزنی بتره کنی اینقدر بهت خوش میگذره. To make the best out of my leisure time. دیگه نهایت لذت هم از اوقات فراغت هم ببرم. پس من یه لیستی از فعالیت‌های داخل و خارج باحال دارم و بستگی به مودم انتخابشون میکنم و سعی میکنم که اوقات فراغتم رو نهایت لذت رو ازش ببرم، نهایت استفاده رو ازش بکنم. اوکی؟ Spending some time on my personal care, as an example, is something that I really enjoy on a Sunday evening. Spending some time on my personal care. بچه to spend some time on something preposition رو دقت کنید. To use time to do something or to use time doing something. میشه چی؟ به جای اینکه بگم I use some time to do فلان or I use some time doing فلان میگم I spend some time on
personal care. حالا personal care, the activity of looking after your hair, your face, your skin, your nails, your teeth and everything. بچه‌ها personal care، بهداشت خودتون، به موتون برسین، به ناخونتون برسین، به پوستتون برسین، همه اینا میشه personal care. حالا to spend some time on my personal care یعنی به خودم میرسم. As an example is something that I really enjoy on a Sunday evening. کاری هستش که من خیلی ازش لذت میبرم یک شنبه عصرها. خب بچه دقت کنین. به جای اینکه بگم for example spending some time on my personal care is blah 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 اومدم as an example رو وسط آوردم. این کار یه ذره کار قشنگ تریه. نگاه کنین. Spending some time on my personal care as an example is something that I really enjoy. This way, اینجوری I make myself ready for the upcoming week. Upcoming means the coming week. هفته‌ای که داره میاد. من اینجوری خودم برای هفته‌ای که داره میاد آماده میکنم. I have some close friends and we hang out with one another from time to time. هر از چندگاهی. من یه سری دوستای چیز دارم، دوستای صمیمی دارم که باهاشون بعضی وقتا میرم بیرون. بچه تو هنگ اوت قبلا گفتم ولی بازم نوشتم. To spend time with someone. با کسی وقت گذروندن. Hang out with someone. Hang out with one another. With each other. و معمولا واسه دو نفر میگیم. وقتی بیشتر از دو نفره میگیم with one another. ولی توی محاوره های روزمره each other رو میشنوین حتی برای بیشتر از دو نفر. اوکی؟ ما معمولا با هم دیگه یه سری دوستای صمیمی داریم که باهاشون وقت میگذرونم هر از چندگاهی. حالا جملهش ادامه داره. یه دور دیگه میخونم. I have some close friends and we hang out with one another from time to time, usually at our favorite pub. Pub بیایم پایین means a place where you can go spend time and get drinks and food. Pub بچه مخفف public place. پاب یعنی کجا؟ رستوران مورد علاقتون که میرین نوشیدنی میخورین، غذا میخورین، خوش میگذرونین، برمیگردین. مثلا my favorite pub یعنی جای همیشگیم که میرم. مثلا یه کافی شاپ دم خونم همیشه میرم. That's my favorite pub. اون پاب مورد علاقه منه. پس میریم favorite pubمون یا جای مورد علاقمون. حالا جمله آخر. I really enjoy their company. عجب جمله، عجب پاراگرافی بود این دوتا اسلاید. To enjoy someone's company یعنی to enjoy spending time with someone. واو. به جای اینکه بگم I enjoy spending time with my friends میگم I enjoy their company. I enjoy spending time with my friends. I really enjoy spending time with my friends. I really enjoy their company. خیلی بهم باهاشون خوش میگذره. اوکی. بچه‌ها این دو تا اسلاید واو سوپر دوپر بود واقعا. یه دور دیگه براتون میخونم، فقط میخونم، تمرکز بکنین. اوکی؟ How do you spend your leisure time? I have a 9 to 5 job and I only have the weekends to myself. On the weekends, I usually sleep till late in the morning. When I wake up, I meditate for a while and then watch something entertaining to get some energy. I also do some chores and tidy things up because, you know, a clean home is a happy home. Then I talk to my family and friends on the phone for a couple of hours. I have a list of fun indoor and outdoor activities, and depending on my mood, I'll choose some of them to make the best out of my leisure time. Spending some time on my personal care, as an example, is something that I really enjoy on a Sunday evening. This way, I make myself ready for the upcoming week. I have some close friends and we hang out with one another from time to time, usually at our favorite pub. I really enjoy their company. سوپر دوپر واقعا فوق‌العاده بود. خیلی خوب بود. بچه‌ها عبارتایی که بهتون یاد دادم حتما تو جمله هاتون استفاده کنید. بریم سراغ قسمت بعدی. How the British spend their time. بریتیش ها چجوری وقتشون رو میگذرونن؟ How the British spend their time. جمله سوالی نیستا، داره خبر میده جوری که افراد بریتیش وقتشون رو میگذرونن. بچه‌ها the British یعنی means British people. The Spanish people. The Chinese, the Japanese. اینو قبلا بهتون یاد داده بودم. خب The British spend their free time in different ways.
آسونه دیگه. بریتیش‌ها وقتشون رو به صورت‌های مختلفی میگذرونن. People generally use it to relax, but many people also do voluntary work, especially for charities. معمولا مردم وقتشون رو استفاده میکنن که چیکار کنن؟ To relax, to relax بکنن. But many people also do voluntary work. اما یه سری افراد چیکار میکنن؟ Voluntary work. To do voluntary work means to do something which you're willing to do without getting paid. To do something کار رو انجام بدین. You're willing to do که دوست دارین انجام بدین without getting paid بدون اینکه بهتون پول بدن. To do voluntary work. Especially for charities به خصوص برای خیریه. Some leisure activities are mostly or entirely social. Some leisure activities بعضی از فعالیت‌های فراغت are mostly معمولاً اکثراً or entirely means completely کاملاً social هستن. Social means connected with activities in which people meet each other for pleasure or meet one another for pleasure. بچه‌ها social connected with activities درگیر کارهایی که people meet each other or one another مردم همدیگر رو میبینن، یعنی کار عمومی. پس بعضی از این کارهای عمومیه، کاری که با مردم سر کار داره. Inviting friends for a drink or a meal at a pub دوباره پابو داریم is the most usual one. دعوت کردن دوستا برای شام یا غذا یکی از کارهایی هستش، کارهای خیلی معمول هستش که انجام میدن. Sometimes people join friends for a drink in a pub or have dinner in a restaurant. بعضی وقتا مردم به دوستاشون ملحق میشن برای نوشیدنی توی یک پاب، یک فضای مکان، حالا مثلا رستورانی که میرن غذا میخورن و اینا، or have dinner in a restaurant یا میرن توی یک رستوران غذا میخوان. میبینید invite friends for a drink, people join friends for a drink, have dinner in a restaurant. اینا همه عبارتایی که بلدین. A visit to a pub often includes a game, for example billiards or darts. بچه وقتی میریم پاب معمولا بازی هم میکنید، میریم بازی مثل بیلیارد و دارت هم میکنید. خب بریم سراغ قسمت بعدی. Families often have a day out on the weekends, especially in summer, with a visit to a local event such as a festival or show. بچه day out opposite night out. Day out night out میشه مثلا وقتی میگیم که families have a day out یعنی چی؟ To spend some time out of the house. میرن خونه وقت میگذرونن. مثلا دیدین بعضی وقت دخترها عکس میذارن girls night out یعنی شبی که دخترها میرن بیرون با هم دیگه وقت میگذرونن. Families often have a day out. معمولا یک روزی دارن که بیرون از خونه میگذرونن on the weekends آخر هفته ها. Especially in summer به خصوص توی تابستون with a visit to a local event such as a festival or a show. میرن به یک رویداد عمومی میپردازن، فستیوال میبینن، شو میبینن. Young people especially go clubbing and discos, while people of all ages go to the theater, the cinema, art exhibitions and concerts. افراد جوان young people especially go clubbing به خصوص میرن کلاب و دیسکو go clubbing. Okay? While people of all ages در حالی که مردمی که حالا سنهای متفاوت دارن یعنی نه فقط جوان ها go to the theater, the cinema, art exhibitions and concerts. میرن کجا؟ سینما، تئاتر، نمایشگاه‌های هنری و کنسرت. Theater, cinema, art exhibitions and concerts. هیچ چیز سختی نداشت، فقط day out بود. اوکی؟ یه دور دیگه فقط از روش میخونم که داشته باشیم. The British spend their free time in different ways. People generally use it to relax, but many people also do voluntary work, especially for charities. Some leisure activities are mostly or entirely social. Inviting friends for a drink or a meal at a pub is the most usual one. Sometimes people join friends for a drink in a pub or have dinner in a restaurant. A visit to a pub often includes a game, for example, billiards or darts.
Families often have a day out on the weekends, especially in summer, with a visit to a local event such as a festival or show. Young people especially go clubbing and discos, while people of all ages go to the theater, the cinema, art exhibitions, and concerts. ایده‌شو گرفتین دیگه، خودتون چجوری برای خودتون بنویسید. و اما بریم سراغ آخرین قسمت. درس امروز خیلی طولانی بود، فکر کنم 27 تا اسلاید بود. بچه باز دوباره درس آخر، این قسمت آخر فوق‌العاده پرکار برده. یعنی یه چیزایی میخوام توش یاد بدم که لغت نیست، عبارت‌های پرفکت، واقعا عالیه که میتونیم توش خیلی ازش یاد بگیریم و استفاده بکنیم. میخونم و یک معنی سریع، چون اکثرشو بلدین، فقط ببینین چقدر قشنگ زمانها رو استفاده کرده، چقدر قشنگ همه چیزو به هم ربط داده. اوکی. It's lunch break. بالا رو بخونین. It's lunch break. بریک غذاه. Lillian and Matt are in the playground talking about their weekend. Lillian و مت توی زمین بازی نشستن، دارن راجع به ویکندشون حرف میزنن. خوب دقت کنین. Lillian says, last Saturday, I invited some friends to visit me and we just stayed at home. You know, we usually meet at the shopping center or we go jogging in the park, but this time I was so tired that I preferred not to go out. We watched a good film and ate popcorn. It was fun. Matt says, but why were you so tired? Lillian says, well, during the week, I'm always very busy after school. I have guitar lessons and basketball practice 3 times a week. After that, I get home and I usually study. Last week, I had a math and a science test, so I had to study a lot. Matt says, I've got to admit that I am very lazy. So the best thing for me is to spend my free time at home, sit in front of the TV. You know, I'm a couch potato. I also like to have my laptop with me, and I'm always surfing the net or checking my Facebook page. Lillian says, but this way you don't hang out with your friends or you don't exercise. Matt says, you're right about exercising, but I often meet my friends. For example, last Sunday, I was on Facebook keeping in touch with my friends. I'm always with them online. Come on, don't look at me like that. I know it's not the same thing as being face to face with them, but that's how I like it. Lillian says, well, I have to say that it's too dull for me. You would feel healthier and have more fun if you went out with your friends. You can always experience something new. Why don't you go cycling with them next week? Matt says, you're so right. I will ask them. And Lillian says, that's the spirit. من عاشقش شدم. خیلی محاوره بود، خیلی عالی بود. دیدین چجوری از روش میخوندم، دیدین اکسپرشنامو، دیدین قیافمو. وقتی که حرف میزنین نشون بدین تو خودتون اون حستونو. میخونم و سریع معنی میکنم. Last Saturday, I invited my friends to visit me and we just stayed at home. شنبه پیش دوستامو دعوت کردم اومدن و فقط موندیم خونه. You know, میدونیم. We usually meet at the shopping center or we go jogging in the park. ما معمولا میریم مرکز خرید یا میریم جاگینگ میکنیم. But this time, اما این سری, I was so tired that I preferred not to go out. انقدر خسته بودم که ترجیح دادم بیرون نرم. I was so tired that I preferred not to go out. انقدر خسته بودم که ترجیح دادم بیرون نرم. We watched a good film and ate popcorn. It was fun. پاپ کورن خوردیم و یه فیلم خوب دیدیم، خیلی خوش گذشت. بچه‌ها نگاه کنین اون پایین نوشتم It was fun means I or we had a great time. خیلی به همون خوش گذشت. مت میگه But why were you so tired? چرا انقدر خسته بودی؟ لیلیان میگه Well, during the week I'm always very busy after school. تو طول هفته من خیلی بعد از مدرسه بیزیم. I have guitar lessons and basketball practice 3 times a week. 3 روز در هفته درسای گیتار دارم و بسکتبال بعد تمرین کنم. After that, I get home and I usually study. بعدش برمیگردم خونه و درس میخونم. Last week,
I had a math and science test, so I had to study a lot. هفته پیش یه آزمون ریاضی و علوم داشتم واسه همین خیلی درس میخونم. مت میگه I've got to admit that I am very lazy. بچه I've got to admit that means I gotta say that. Honestly speaking, to be honest. بعد اعتراف کنم که or honestly speaking صادقانه بگم or to be honest or I gotta say that. باید بگم که همه اینا واسه اعترافه. مثلا میخوایم بگیم که من دارم اینو چک میکنم که چیزش خاموش نشه، میکروفونم شارژش تموم نشه. باید اعتراف کنم که خیلی اون معلم خودم I've got to admit that she is such a great teacher. I got to say that she's such a great teacher. I've got to admit that I'm very lazy. باید اعتراف کنم که من خیلی تنبلم. So the best thing for me is to spend my free time at home sitting in front of the TV. بهترین کار من اینه که بشینم خونه جلو تلویزیون. خب نمیدونم چند نفرتون قسمت اول واسه پری اینترمدییت رو نگاه کردین. گفتیم تیوی دا نمیاره، ولی این چون میخواد بگه جلوی تلویزیون خونم میشینم there رو آورده. معمولا نمیاد میگیم I watch TV. I watch a TV show on TV. خب ولی این چون میگه جلوی تلویزیون میشینم، چون منظورش تلویزیون خونش هستش، بچه‌ها the رو آورده. ولی خودتون رو گیج نکنید آخ بیارم آخ نیارم آخ چی کار کنم. معمولا مثلا واسه watch ما دا نمیگیم، میگیم I watch TV. اوکی؟ ولی اینجا چون دیگه خیلی می‌خواسته بگه اسپسیفیک باشه جلوی تیوی خونم میشینم نگاه میکنم the رو آورده. حتی اگر بگم که in front of TV هم درسته. اوکی؟ خیلی خودتون رو گیج این آرتیکل نکنین بیارم نیارم چیکار کنم. You know, I'm a couch potato. Couch potato means a person who spends little or no time exercising and a great deal of time watching TV. می‌بینین watching TV. Couch potato یک کسی هستش که اصلا اکسرسایز نمی‌کنه. Someone who spends little or no time هیچ وقت یا وقت خیلی کمی رو spend میکنه on exercising and a great deal of time watching television و یک عالمه تلویزیون میبینه. I'm a couch potato. I'm very lazy. Okay? I also like to have my laptop with me and I'm always surfing the net or checking my Facebook page. Surfing the net, surfing the web, surfing the internet means to browse around in the contents of the internet. اینترنت بالا پایین کردن. به جای اینکه بگم I browse around in the contents of the internet میگم I surf the internet. فعلی که استفاده میکنیم surf هستش. Surf the net, surf the web, surf the internet. But this way you don't hang out with your friends and you don't exercise. اما اینجوری but this way تو اصلا با دوستات نمیری بیرون، تمرین نمی کنیم. مت میگه you're right about exercising but I often meet my friends. راجع به تمرین و ورزش و اینا راست میگی ولی من دوستامو اغلب میبینم. For example, last Sunday I was on Facebook keeping in touch with my friends. یک شنبه پیش فیسبوک بودم. I was on Facebook keeping in touch with my friends. To keep in touch with someone, to keep contact with another person. وقتی با یکی در ارتباط میمونی ارتباطتو نگه میداری. هفته پیش تو فیسبوک در ارتباط بودم، داشتم ارتباطمو نگه می‌داشتم با یکی از دوستام، یعنی داشتم با یکی از دوستام چت می‌کردم مثلا. اپوزیتش چیه؟ To lose contact with someone. I never lose contact with my old friends. I always keep in touch with them. من هیچ وقت رابطه‌ام با دوستای قدیمی از دست نمیدم. همیشه سعی می‌کنم که باهاشون در ارتباط باشم. I'm always with them online. من همیشه آنلاین باهاشونم. Come on. بابا بیخیال. Don't look at me like that. اونجوری به هم نگاه نکن. I know it's not the same thing as being face to face with them, but that's how I like it. میدونم مثل ارتباط روبرو نیست. It's not the same thing as being face to face, but this is how I like it. این اونجوریه که من دوست دارم. Or that's how I like it. لیلیان بهش میگه Well, I have to say that it's too dull for me. بعد بگم که این خیلی برای من dull هستش. Dull means boring. It's too dull for me. خیلی برام چیز boringه. بچه دقت کنین. I have to say that. باید بگم که I have to say that it's too dull for me.
بعد بگم که خیلی میبینین چقدر قشنگ از عبارت ها استفاده میکنه که نچرال بکنه. You would feel healthier and have more fun if you went out with your friends. اگه با دوستات بری بیرون سالمتری، بهت خوش میگذره. بچه نگاه کنین ایفو چجوری استفاده کرده. If you went out with your friends، اگه با دوستات بری بیرون، دیگه بعد الان کاندیشن رو بلد باشین. من بهتون درس دادم تایپ 0 1 2 3 و You would feel healthier. If you went out, you would feel healthier. گذشته میاد، اونور would میاد. You can always experience something new. همیشه میتونی چیز جدید تجربه کنی. Why don't you go cycling with them next week? چرا با هفته دیگه باهاشون نمیری دوچرخه سواری؟ You're so right. کاملا حق با توه. I will ask them. ازشون میپرسم. و قسمت آخر میگه That's the spirit. That's the spirit used to encourage someone or to tell them that they're doing something well. همینو میخوام. ایول درستش هم همینه. Used to encourage someone. کسی رو تشویقش بکنی بگی که دارن کار درستی انجام میدن. That's the spirit I'm looking for. این همون چیزیه که من میخوام، یا خودشه، همینه. اوکی؟ بچه ها این قسمت آخر فوق العاده بود. من لذت بردم. ببینین چقدر چیزای خوب. That's the spirit. I've got to say that. I gotta say that. I've got to admit that. It was fun. I'm a couch potato. Surfing the net. فوق العاده محاوره، فوق العاده خوب. استفادهش بکنید. دیدین چقدر کانورسیشنش قشنگ بود؟ اون یه جمله گفته But this way you don't hang out with your friends. اون میگه You're right. دوباره این یه جمله میگه، اون میگه You're so right. میبینین چجوری تاکید میکنه، چجوری قبول میکنه، چجوری میگه حق با توه. این عبارت ها رو حتما یه جا بنویسین و ازش استفاده کنین. خب این تمرین خونتونه. یه دور دیگه این متن رو میخونین. Read the text carefully and answer the following questions. و این سوال ها رو جواب میدین. Number 1, 2, 3, 4. بعد میایین اینجا 2 تا ستون دارین مچ میکنین. جمله اول رو با یعنی 1 تا 8 رو با A to H مچ میکنید. و رسیدیم قسمت آخر که دوباره سوالمون بود که دیگه من از روش نمیخونم. دوباره میگم این درس رو لطفاً با درس دوم لیست که راجع به برنامه روزانه‌تون بود ادغام کنید و به هم بگین. بچهای هر لول مخصوص خودشون. Tell me about the things you do both in your everyday life and your free time. کاری که توی هم زندگی روزمره‌تون میکنین، هم فری تایمتون رو به هم بگین. درس امروز فوق‌العاده خوب بود بچه‌ها. خیلی یه ذره طولانی شد ولی من سعی کردم چیزای فوق‌العاده خوب براتون بذارم. به خدا اگر برای شما دیدن 1 ساعت و نیم ویدیو سخته، برای من سخت‌تره. چرا که من باید روزها وقت بذارم این ویدیوها رو آماده کنم، محتوا رو آماده بکنم و ساعتها وقت گذاشته میشه که این ویدیو ریکورد بشه و ادیت بشه. واسه خاطر همین یعنی فکر نکنیم، من میدونم واقعا 1 ساعت و نیم زیاده ولی من نهایت سعی میکنم که 1 ساعت و نیم جامع و کامل باشه. مرسی یک دنیا از تمام کسایی که تا آخرین ویدیو همراه ما بودن. خیلی ممنونم واقعا. مرسی از حمایتتون. تمرین تکرار یادتون نره. اگر دوست داشتین مثالهای خودتون رو با ما این پایین اشتراک بزنین. Till another lesson. Love you guys so much. Take care. See you soon and bye bye.